سلام و درود، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حال دل همتون خوب باشه. امروز قراره با هم دیگه مشکلات ریگی که قول بهتون داده بودیم رو برطرف کنیم. مشکلات چی بود؟ مشکل عمدش همین بود در واقع. وقتی که دست رو داریم جابجا میکنیم، این استخوان پشت دست از اینجا میزنه بیرون. برای پا هم اینجا رو نگاه کنید، از قسمت جلو میزنه بیرون. این مشکلات رو باید با تکنیک هایی حل کنیم با هم دیگه، به همین سادگی. ببینید چیز خاصی نداره، مثلا این قسمت پاهاش اینجا زیاد مشکل آنچنانی نداره، ولی ما با یه تکنیک میخوایم همه این مشکلات رو حل کنیم. سوال خیلیاتون بود که ابزار ترینگل 2D مش کاربردش چیه توی بخش زید. من یک وارد این قسمت بشم. خب اینجا اگر یک وکتور داشته باشیم، ابزار ترینگل 2D مش برای شما فعال میشه. خب و عرض به حضورتون کنم که حالا بریم با هم دیگه یک سری کارا انجام بدیم و ببینیم کاربردها چیه. خب من میخوام وقتی که این دستم تکون میخوره این قسمت زیری بیرون نیاد، به همین سادگی. این قسمت بیرون اومده همه چیش حل بشه مشکلاتش. من میام اول این قسمت دست جلوی دست رو پیدا میکنم و میخوام خاموشش کنم که مزاحمت برای من ایجاد نکنه. باکس هم خب در حال حاضر باکس رو این کف دست رو فعلا نمیخوام. کاری که باید انجام بدم که اینه که روی دقت کنید بچه، این مراحلی که داریم انجام میدیم حتما باید مو به مو انجام بشه. یعنی الان مثلا من میخوام یک لایه وکتوری ایجاد کنم، اگر شما این لایه وکتوری رو زیر این لایه‌تون بسازید این اعمال نمیشه این تغییرات. خب میام اسم همینو من کپی میکنم میدم به این لایه‌ام که بدونم آقا برای اینه. خب حالا میام چی کار میکنم؟ میام روی این وکتورم، خب ببینید الان اسم یکیه، بله کتف دست شد. میام روی این وکتورم شروع میکنم به کشیدن با اد پوینت کشیدن یک سری وکتور دور این لایه عکسم. خب چطوری؟ دقیقاً مثل این کاری که من انجام میدم، با یک فاصله کمی اینجوری دقیقاً میام و شروع میکنم رسم کردن. ببینید رعایت کنید که فاصله همینقدر حتما باشه و فاصلتون منظم سعی کنید حفظ بشه، زیاد تغییرات آنچنانی نکنه، تغییراتش خیلی جزئی باشه. ببینید من الان سعی میکنم یکم مرتب ترش کنم که تمیز بشه کارم. خب من اینو اوکی کردم و ساختم. حالا وقتی که این تو حالت انتخابه میام توی درا ترینگل 2D مش رو میزنم. خب برای من یک مش اینجا میسازه، به همین سادگی. مشم رو میخوام ببینم آیا تکون میخوره. وقتی مشم رو تکون میدم چیزی نخیر. دلیلش چیه؟ دلیلش رو الان بهتون میگم. باید برای اینی که این مش بتونه تأثیر خودش رو روی این لایه داشته باشه، روی لایه تصویری داشته باشه، بیایم و روی این لایه تصویریمون دبل کلیک کنیم، وارد قسمت ایمیج بشیم. فرقی نمیکنه فایلتون جنسش PSD باشه یا ایمیج هر نوعی، حالا JPEG PNG هر چیزی. میام اینجا ایمیج رو میزنم، از قسمت Select Warp Layer میام و اون لایه‌ای که من مشش کردم رو انتخاب میکنم. خب لایه‌ای که من مش کردم اینه، کتف دست جلو. حالا اسم ادامه ای داره که حالا من دیگه نمیخوام ادامه‌شو بخونم. اینو که انتخاب کردم اوکی میکنم. خب حالا کاری که بعد انجام بدم اینه، من دیگه نیازی ندارم اینو ببینم، خاموشش میکنم. یعنی اینی که خب دیدنش اصلا کار اشتباهیه دیگه، کاری نداریم ما باش. ولی میام حالا میخوام ببینم آیا با حرکت دادن چیزی تغییر میکنه اینجا؟ خیر. یک یه دونه میام جلو میبینم اینجا تغییر میکنه، بله. نکته، موقعی که این تریانگل 2D مش رو ساختید برای اعمال تنظیمات باید روی فریم 1 باشید. روی فریم 0 چیزی اعمال نمیشه دوستان. این نکته‌ای بود که باید توجه کنید. حالا بریم مشکل رو کامل برطرف کنیم. آقا من اینا رو ساختم، الان آیا مشکل دست من برطرف شد؟ بریم ببینم. خیر، هیچ مشکلی برطرف نشده. چرا؟ نکته مهم،
باید حتما این ترایانگولیت تو دی مشی که ساختیم این لایش رو بایند پوینتش کنیم به همون لایه که میخواد باش تکون بخوره، یعنی به همون استخون. ببینید این استخونشه، خب حتما باید بایند پوینت بشه. من اینو انتخاب میکنم و میام این استخون انتخاب میکنم. الان موقعی که این دست حرکت کنه باید اون لایه هم باش حرکت کنه. میبینید این نقاط داخل رندر نهایی ما مشخص نیست دوستان. من الان کنترل آر میزنم که اینو ببینید، یه موقع اشتباه نکنید سوء تفاهم بشه. پس مشخص نیست، مشکلی براتون پیش نمیاره و فقط موقعی که این لایه‌تون در حالت انتخابه برای اینی که یه موقع دچار سردرگمی و ابهام نشید براتون میذاره اینا رو. خب من اینو ساختم. آیا الان باز با تمام این اوصاف تغییر میکنه وضعیت من؟ یعنی من الان اینو تکون بدم باز تغییر میکنه؟ نه. باید الان مثل لایه‌های وکتوری که داشتیم قبلا بریم براش اکشن بسازیم. برای کدوم استخون باید اکشن بسازیم دوستان؟ برای این استخون نه. این استخون که خودش به خودی خود کاری نداره، حرکت خاصی قرار نیست انجام بده. این استخون حرکت میکنه که اون میزنه بیرون. پس برای حرکت این استخون باید مش بسازیم. چطوری؟ بریم با هم دیگه بسازیم. خب میایم اینجا. اولا که این دست لایه‌اش اومده رو باید بره زیر. من قبل از هر چیزی اینو ببینم کجاست که اصلاحش کنم. این باید اینجا بشه. پس درستش اینه. من وقتی یه چیز نامتقارنه دقت کنید. حالا برای اینی که این اصلاح بشه من باید بیام روی این استخون قرار بگیرم. اسم استخونتون رو وقتی گفتم درست کنید روز اول دقت نکنید اینجوری میشه. دقت کنید اسم این استخون B7. خب من استخون رو انتخاب کردم، میام از پنجره ویندو اکشن ها رو میارم. حالا که اکشن ها رو آوردم میام انتخابشون میکنم یه نیو اکشن برای من بسازه. اسم نیو اکشن هم چی؟ ببخشید من اشتباهم این بود که باید روی لایه استخونم باشم. وقتی که روی لایه استخون هستم، روی بن هستم، میام یه نیو اکشن میسازم به اسم B7. خب حالا این B7 من باید حرکت کنه. میام اینجا میگم آقا وقتی روی فریم یکی اینجا باش، وقتی روی فریم 24 بیا اینجا. خب تا اینجا هم میارمش که حرکت کامل باشه. کاری اون جعبه نداشته باشید که الان روی زیر کجاست. فعلا به اصل کار بچسبیم. اون جعبه هم درستش میکنیم اشکالاتش رو. خب پس این حرکت یک قرار اتفاق بیفته و اصلاح بشه توی وقتی که اینجا بیرون زدگی داره. چه کار باید کنیم؟ وقتی که این اتفاق افتاد من میام و دوباره توی فریم 1 قرار میگیرم. توی فریم 1 میام مشم رو انتخاب میکنم. میگم آقا توی فریم 1 همه این پوینت های مش رو انتخاب میکنم. یک کلیک میکنم میگم آقا اینجا کاری نکن. میام توی فریم 24 خودم. توی فریم 24 یک لحظه میام جلوتر زوم میکنم، انتخاب میکنم، شروع میکنم به جمع کردن. ببینید بعضی موقع اینطوری میشه، هیچ نترسید، بقیه رو که جمع کنید این مشکل برطرف میشه. خب اینا رو قشنگ جمع میکنم و مرتبش میکنم. یکم میام عقب‌تر ببینم توی این قسمت آیا مشکلی هست. مثلا توی 12 من ترجیح میدم این بیاد یکم اینجا کار بهتر بشه. توی 18 یکم بیاد اینجا. ببینید الان بدون هیچ اشکالی دست من داره حرکت میکنه. من الان اگر برگردم توی مین لاینم و این رو انتخاب کنم، دقت کنید برگردید اینجا، نه دست همینجا تکون بدید. خب و دست خودم رو حرکت بدم، میبینید که این مشکل کاملا برطرف شد. حالا فهمیدید که ترایانگولیت 2D مش کجا کاربرد داره. خب دوستان من اینو برطرف کردم. یه دونه از پاها رو براتون برطرف میکنم و دیگه باقیش برای خودتون بمونه، چون چیزی نداره که من فقط تکراره و الکی وقت آموزش رو میگیرم. اینجوری میام پس سراغ اینی که پا رو پیدا کنم. ببینیم پا کجاست. پا جلو اینه. خب دقت کنید وقتی من دارم تکرار میکنم به این دلیلی که بدونید اشکال کارتون کجاست. خب پا رو انتخاب میکنم ببینم کدوم پا. من موقعی که دارم پا تکون میدم خب این میزنه بیرون. ببینید به همین سادگی این میزنه بیرون از اینجا. خب پس مش من باید روی پای پایینی که میزنه بیرون کشیده بشه. پس پای پایینی رو پیدا میکنم، اینه. خب پای پایینی من اینه و این قسمت بالا رو برای چند لحظه خاموش میکنم و میخوام ببینم این تا کجاست. تا اینجاست. اوکی. پس کفشش هم خاموش میکنم. ببینید من کفش رو خاموش میکنم. الان با تمرکز کامل روی همین
میام یک وکتور میسازم، همونجوری که گفتم بازم تاکید میکنم وکتور باید روی لایه بالا باشه، یک دونه بالاتر از لایه اصلی باشه. اسم رو انتخاب میکنم، کپی میکنم، میدم به وکتورم برای اینی که اشتباه نکنم. اسمش ساق پای جلو هستش و روی وکتورم میام شروع میکنم به طراحی کردن. به همین سادگی گفتم کمی فاصله رو حفظ کنید. پوینت ها دقت کنید، نه خیلی زیاد باشه نه خیلی کم، به اندازه کافی. من احساس میکنم که این اسنپ نشد. بله دقیقا درست حد زده بودم، الان اسنپ شد. این صدای باید بیاد، این صدا رو دقت کنید بهش. وقتی صدا نیومده اسنپ نشده، امکان داره مشتون به هم بریزه. پس کل رو میام الان انتخاب میکنم، درا رو میزنم، ترنگل 2D مش رو میزنم و مش بندی برای من انجام شد. حالا طبق حرفی که سری قبل زدیم نیازی نداریم دیگه لایه‌اش روشن باشه، لایه رو خاموش میکنیم و کاری که اتفاق قراره بیفته اینه دبل کلیک روی این میکنیم، میام ایمیج رو انتخاب میکنم، از توی این میام و قسمت ساق پای جلو رو انتخاب میکنم. دقت کنید که ساق پای جلو انتخاب بشه. اوکی رو میزنم و الان این مشی که من ساختم میتونه تاثیرگذاری خودش رو داشته باشه. کار دیگه که باید انجام بدم، این مش همزمان با این پا باید تکون بخوره، پس میام و بایند لیرش میکنم به این استخون. اینم از این. الان اگر من این مش رو توی فریم 1 تکونش بدم باید تاثیر روی پای من داشته باشه. پس من اینو پاکش کنم، فعلا نیازی ندارم بهش و برم توی این قسمت. میام توی این قسمت و پای بالا رم الان شو میکنم. اینجا هستن بقیه قسمت ها. اکشنم رو باید برای کدوم بسازم؟ یادته اون سری برای استخون مخالفش ساختیم، برای اینه دارم دوباره اینو آموزش میدم. خیلی ها میگن آقا دوباره چیزو نگو. نکته هایی داره توی این مسائل. ما قبلا اینو مش کردیم ولی این استخون اکشن دادیم بهش، ولی الان همینو مش کردیم و همینم مش میدیم بهش، خب و همینم اکشن بهش میدیم. چطوری؟ استخونم رو اول میام اینجا انتخاب میکنم و بعد از اینی که انتخاب کردم یه اکشن براش میسازم، اسم استخونش B13. بله درست انتخاب شده. اوکی رو میزنم. توی فریم یکم حرکت هر چیزی که هست قراره یک مقدار حالا این ور اون ورش میکنم که حرکت رو بازش رو کامل داشته باشم رو به همینجا و توی فریم 24 هم پا رو میبرم عقب. خب توی این فاصله خب قراره اشکالات من از بین بره. خب من برای اینی که ببینم اشکال کار کجاست یک لحظه میخوام پای جلو رو، پای پشت رو ببخشید که کنارش هست رو خاموش کنم که این تغییره. بذارید من پا رو ببینم، ساق پای پشت خاموش بشه و پای پشت هم همینطور خاموش بشه. وقتی که اینو میارم اینجا میزنه بیرون. حالا باید چیکار کنم؟ برمیگردم روی لایم که اینجا هستش ساق پا، این یک انتخاب کلی انجام میدم و یک کلیک میکنم که یک سری کی فریم برای من بسازه. توی فریم 24 هم میام اشکالات رو برطرف میکنم، اینو جمع میکنم، اینو جمع میکنم، اینو جمع میکنم و به همین سادگی. الان توی حرکتم میبینم توی این قسمت اینجا مشکلاتی وجود داره. مشکلات باید همش برطرف بشه. حرکت ها رو چک کنید، هیچ مشکلی رو باقی نذارید. ببینید دوستان من الان نگاه میکنم یک سری جاها مشکل هست که باید حتما رفع بشه. الان دیگه هیچ مشکلی وجود نداره. برمیگردم توی مین لاینم، برمیگردم توی لایه اصلیم و اینا رو همه رو روشن میکنم. ببخشید این مش ها رو خاموش کنم، نیاز نداره. و حالا من فرق اینا رو میخوام بهتون بگم. توی این پا دیگه الان هیچ مشکلی وجود نداره حرکتش. این پایی که انجام ندادیم ولی هنوز مشکلش برطرف نشده و مشکل داره و این خب دیگه خودتون میتونید این کار رو انجام بدید. من دیگه نمیخوام تکرار کنم، فقط این دوتا چون تفاوتی وجود داشت توش انجام دادم. این دست هم مشکلش کاملا برطرف شده و الان میدونید که کاربرد تریانگل 2D مش چی هستش. ویدیو رو حتما لایک کنید دوستان، این کار شما به ما قوت قلب میده و کانال رو سابسکرایب کنید. توی قسمت های بعدی هم
دوستان یه سری سوالات پرسیده بودن، بدونید حواسمون هست به همین سوالاتتون، برای همشون قرار ویدیو بسازیم. پس اگر میخواید جواب سوالاتتون رو بگیرید و ویدیو براش بسازیم، حتما ویدیو رو لایک کنید و کامنت برای ما بذارید که ما هم انرژی بیشتری بگیریم. خدا نگهدار.